رادیو نورین، شما شنونده برنامه همگام با روی ملی هستید. مهمان برنامه هفته ما دوران استیو اندرسون، مشاور رئیس مبارزه علیه فساد اداری در وزارت دفاع و داخله که مأموریت تعلیم ناطق میشن و از وظایفشان ایجاد اقدامات برای مبارزه علیه فساد اداری در وزارت دفاع و داخله، جلوگیری از فرصت‌های فساد توسط طراحی یک سیستم و اتخاذ اقدامات مناسب علیه فساد اداری در همکاری با جامعه جهانی. دوستان عزیز شنونده برنامه میتونین با شماره 0700 65 12 12 و تماس شوین و سوالای خود هم با مهمان برنامه مطرح کنید. جناب آقای کاپیتان استیو اندرسون، سلام میگم به شما و در ابتدای برنامه کنم گفتاری اگر دارین نمایش شنونده ما بفرمایید. Yes, we say hello to you, and if you have something for us and for our guests and audience, you can say, yeah, please. Thank you very much. Thank you for having me on your radio show. My name is Colonel Steve Andersen, and I'm from the United States. I have been in Afghanistan for 3 months. I work at NTM-A CSTC-A in the role of Chief of Anti-Corruption. بله سلام علیکم، من آقای چیف اندرسن هستم که رئیس مبارزه علیه فساد اداری در وزارت داخله و دفاع می باشم که تقریبا 3 ماه می باشد که من در افغانستان در کابل خصوصا در وزارت دفاع و داخله بخش مبارزه علیه فساد اداری را که از دفتر CSTC-A و ناتو هستیم و پیش میبریم. In my role as Chief of Anti-Corruption, my primary duties are to help advise the Ministry of Interior, the Ministry of Defense, the Army, and the police, as well as the coalition forces who work with the police and army on how to reduce and prevent corruption. بخشی از وظیفه من است که در همکاری با وزارت دفاع و داخله که هدف اصلی ما است که جلوگیری کنیم از فساد در افغانستان و خصوصا در کابل و افغانستان و همچنان با همکاری قوای ائتلاف ما به پیش میبریم همین پروگرام مبارزه علیه فساد ما را. تشکر از شما شنونده‌های عزیز. فساد اداری و در کل فساد از مشکلات پیچیده شده که امروز دولت افغانستان و ملت افغانستان با چالش‌های عمده روبرو کرده. فساد اداری را مردم با تمام وجودشان با مراجعه کردن به هر ارگانی میتونن درک کنن. یک درد بسیار سنگینی برای ملت افغانستان است که خوشبختانه یا متاسفانه بگم چرا اینقدر دیر و خوشبختانه که اکنون هم جامعه جهانی امروز متوجه عمق فاجعه در افغانستان شده و روی این مسئله یک مقدار زوم کرده و سعی میکنه راههای برون رفت از این مشکل پیدا کنند. بسیار خوب دوستان، اول تماس برنامه 0700 65 12 12 دوستان میتونن سوالایشان با مهمان برنامه مطرح کنند. در آغاز میخواستم از مهمان برنامه در قسمت ریشه فساد اداری و در کل فساد ریشه‌اش از کجا می‌بینند؟ اینا که در بخشی که مبارزه با فساد اداری هستند، ریشه فساد در کدام ادارات و بر چه اساس می‌بینند؟ Yes, they're asking about the first question. I mean, what do you think? What are the roots of the corruption in Afghanistan? Thank you for that question. I believe that from my brief experience here and from discussing with Afghans in the army and the police, that the roots of corruption in Afghanistan are very similar to the roots of corruption in any other country. And I'll continue. بله، من قسمی که من از نظر من و تجربه کاری من که دارم فکر میکنم فساد اداری در افغانستان مشابه مثل بسیار کشورهای دیگری است که همچنان من با شما توضیحات بیشتری هم در این عرصه براتون ارائه میکنم. I believe that there are a variety of things that cause corruption, and corruption is not unique to Afghanistan. One of the things that causes corruption is certainly large amounts of money coming in to a country that aren't necessarily accounted for, systems and institutions that are not fully developed and may not have adequate enforcement mechanisms. بله، قسمی که من میبینم موارد بسیار زیاد متعددی
بستگی میگیره مربوط بشه به ریشه فساد در افغانستان. همچنین تنها افغانستان نیست، همچنان که ذکر کردم بسیار کشورهای دیگر هم هستن که در فساد دست به گریبان هستند و همچنان فکر که به نظر من نبود سیستم و همچنان آوردن و موجود بودن بسیار زیاد پول در افغانستان، آمدن بی نهایت که اندازه بسیار پول زیاد در افغانستان یک مشکل زیادی را ایجاد کرده به خاطر تقویت ریشه فساد در افغانستان و همچنان انکشاف نیافتن یک سیستم علیه مبارزه با فساد هم خودش یک فساد اداری را فساد تقویت کرده. I believe that all of these variables, they work together, and there's no one single variable that is causing corruption, but it's all of them together. But primarily a lack of accountability and enforcement. In some cases, in some ministries, it may be a lack of training. And it, again, goes also the huge amounts of money that are coming into the country as well. بله، باز هم تکرار میکنم که تمام موارد نمیتونم بگم تمام مشکلاتی که ما داریم فقط با یک هدف پیش میره، چرا که ما میتونیم اشاره کنیم که ریشه هایی که مواردی که ریشه فساد تقویت میکنه فقدان حسابدهی و پاسخگویی است که چه از طرف دولت و چه از طرف جامعه جهانی رخ داده و همچنان آمدن پول بسیار زیاد در افغانستان هم باعث این شده که فساد تقویت شود متاسفانه. In addition, go ahead. Do you have anything to say? Well, the one last thing I'll say, certainly in Afghanistan, I think that the fact that there has been a conflict going on for 30 years certainly adds to the opportunities for corruption to take place in Afghanistan. بلا به طور واضح به آخرین موردی که من ذکر میکنم اشاره میکنم 3 دهه جنگ و 30 سال جنگ در افغانستان خودش یک نشان دهنده از این است که میتونه که فساد در افغانستان به وجود بیاره. 3 دهه جنگ 30 سال جنگ خودش به وجود خودش به وجود میاره فساد اداری در افغانستان. Thank you. تشکر شما. تشکر شما. بسیار خوب. شما در صحبت‌هایتان اشاره کردین که فساد اداری در تمام کشورهای جهان وجود داره، مگر یک تفاوت داره. فساد اداری در افغانستان بر اساس بعضی آمار افغانستان در رتبه دومه. بله. افغانستان در رتبه دوم حسابه باشین بخیرم کدام مشکل تکنیکی. بسیار خوب. با این تفاوت که افغانستان در رتبه دوم قرار دارد از نظر فساد اداری در جهان و فکر میکنم این بسیار یک گپ کلان باشه و نمیشه با آسانی از گذشت با افغانستان و با کشورهای دیگر مقایسه کرد که در اون کشورام فساد وجود داره. به هر حال بگذاریم از این صحبت‌ها، میریم سوال دوم از شما. یک تماس داریم، تماس دست از ما میگیم. بله بفرمایید. سلام علیکم. بفرمایید. به برنامه همگام با بخیر باشیم برادر. بفرمایید سوال بله جناب آقای اندرسون، امیدوارم سوال دوست ما رو متوجه شده باشیم. Yes. The question, they're saying that, have you got the question? The question was here, have you taken a plan on your hand towards the anti-corruption
in Afghanistan through the MOI and MOD ministries yet? Thank you for that question, sir. In May, President Karzai directed each ministry to develop their own anti-corruption plans, and the Ministry of Interior and the Ministry of Defense have both recently completed their plans. Yes. بله در ماه می 2010 محترم جناب حامد کرزی به تمام وزارتخانه ها این امر کردن که تمام وزارتخانه باید پلان مبارزه علیه فساد را باید روی دست خود بگیرن و پیش ببرن و اقدام کنن و او را پیش ببرن این پلان. و همچنان وزارت داخله و وزارت دفاع هم پلان خود آغاز کردن، پیش بردن و همچنان به خوبی پیش میبرن و این پلان دارن و پیش میبرن. And those plans are now being implemented by the Ministry of Interior and the Ministry of Defense, and our role is to support them as they implement those plans. Those plans also must be submitted to the Afghan government High Office of Oversight for review as well. بله پلان‌های وزارت داخله و وزارت دفاع مربوط به علیه وزارت فساد اداری میباشند. ما فقط همراهشون همکاری میکنیم در این ایسا که بتونن پروگرام خود تطبیق کنن و به طریق درست پیش ببرن و همچنین یک گروپ نظری و هیئت نظری بلند رتبه از دولت خود افغانستان میباشد که این پروسه را نظارت داره بالایش.